تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بعدد ما احاط به علمه. اللهم صل على محمد و آل محمد. الهی انتقنی بالهدى و الهمن التقوى. توفیقی نصیب شد از اول قرآن آیه به آیه تلاوت شد، ما هم هر آیه چند دقیقه تفسیر روان و قطعی داشتیم به جزء 24 سوره غافر که همون سوره مؤمنه رسیدیم و الان آیه 61 هستیم. بشنوید. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. آیه قبل فرمود ادعوني استجب لكم، دعا کنید. حالا این لطف خدا رو میگه، میگه چرا از یه همچی خدای دعا نمی کنید؟ خدایی که الله الذي، خدایی که جعل لكم الليل لتسكنوا، خدا برای شما شب آفرید. برای چی؟ برای که آرامش داشته باشید. تو قرآن انواع آرامش ها رو بیان کرده. یکی از آرامش ها شبه، شب وسیله آرامشه. یکی دعای پیغمبره، میگه ان صلاتی سکن لهم. اینا که زکات میارن در حقش دعا کن، دعای پیغمبر آرام بخشه. امدادهای غیبی، انزل از سکینه، آرامش خدا بر قلب افراد نازل میکنه. همسر لتسکن علیها، همسر بر همسر آرام بخشه، شب آرام بخشه، همسر آرام بخشه، دعای اولیاء خدا آرام بخشه، خونه آرام بخشه. الذی جعل لکم من بیوتکم سکنا، خونه آرام بخشه. یعنی آدم که خونه نداره استرس داره، آدمی که همسر نداره استرس داره، آدمی که مشمول دعای اولیاء خدا نیست محرومیت داره استرس داره، خواب نداره استرس داره. یعنی خواب، شب، همسر، از همه بالاتر اینا سکونهای سکینه ها و آرام بخشای مادیه. آرام بخش معنوی هم علا به ذکر الله تطمئن القلوب، یاد خدا آرام بخشه. الله الذي، دعا کنید مستجاب میکنم. برید سراغ خدایی که جعل لكم الليل لتسكنوا فيه، خدا شب را آفرید برای که درش آرام بگیرید، آرام بگیرید. و النهار مبصرا، روز را آفرید روشنی بخش. اول میگه شب آرامش تا روز بتونید کار بکنید، یعنی آرامش شب برای تلاش در روزه، شب بخوابید که روز تلاش کنید. لتسكنوا فيه و النهار مبصرا، روز را روشنی بخش قرار داد تا درش کار بکنه. ان الله لذو فضل علی الناس، ما طلبی از خدا نداریم، هر چی خدا میده فضله. اگر حرکت زمین کند بشه، شب طولانی بشه یا روز طولانی بشه، قرآن جای دیگه میگه، میگه اگر شب و طولش دادیم کیست که برای شما روز بیاره، اگر روز و طول دادیم کیست که برای شما شب بیاره. شب و روز دو نعمته، دعایه هست، دو نعمت هست. وقتی انسان قدر این نعمت ها رو میدونه که ازش گرفته بشه، بعد میفهم او چه نعمتی بود. همین خوابی که ما داریم، تو خواب میغلطیم. اگر امشب خدا نعمت غلطیدن از ما بگیره، یعنی هر که میخوابه یه دنده تا صبح تکون نخوره، نعمت غلطیدن اگر با ما بگیره چی میشه؟ فرد صبح نصف بدن خرفه، همه مردم نیمی از بدنشون خرفه. دکتری هم که پاشه بیاد ما رو ببینه، اون دکتر هم خودش هم خراب شده. همه مردم چی 6 میلیارد دادن نعمت غلطیدن خدا بگیره، فلج، فشل. سیاستمدار و رئیس جمهور و وکیل و وزیر و سفیر و همه فلجن. شما تا حالا یه مرتبه گفتی الحمدلله رب العالمین که شبا میغلطم؟ اگر غلطیدن با اختیار بود اتوماتیک بیخوابی میغلطیم، اگر نه ساعت کار می‌کردیم باید یه بار که می‌خوابیم، مثلا 10 بار که میغلطیم باید 10 بار ساعت کوک کنیم زنگ بزنه اخواب بپریم بغلطیم میبرد، دو مرتبه کوکش کنیم 10 دقیقه دیگه زجر کش میشدیم. شما هیچ میدونی نعمت غلطیدن تو قرآن اومده؟ و نقلبهم ذات الیمین و ذات الشمال، اصحاب کف رو میغلطوندیم وقت خواب، وقت خواب میغلطیم. شما سیخ کباب اگر نغلطونی یه سمتش نپخته یه سمتش سوخته، ما داریم آدمایی که یه گوشم بزنونم میسوزونم. حالا
ان الله لذو فضل، خداوند صاحب فضله، لطف میکنه به ما. الناس، الناس یعنی بر همه، مؤمن و کافر، یعنی شب و روز و این نعمتها رو خدا هم به مؤمن ده. الناس نه الذین یؤمنون، خدا فضلش بر همه هست. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون، اکثر مردم شکر نمیکنن، ولی خدا کار به بیشکری ما نداره. خدا خدای خودش رو میکنه. در دعایی که بعد از نماز جعفر طیاره این جمله اومده، میگه خدای تخلف سکان و ارض که عن طاعتک، ساکنین زمین دارن خلاف میکنن، ولی وکنت علیهم عطوفا بجودک، جوادم بفضلک، تو هم عطوفی و هم جوادی، یعنی تو محبت میکنی، تو لطف میکنی، تو بخشش میکنی، کار نداری که مردم خلافکارن، بگی حالی که خلافکارن من دیگه رزقشون نمیدم، باران رو قطع میکنم، نعمتام ازشون میگیرم. ان الله لذو فضل على الناس، چه خدای خوبی داریم، حیف که با این خدا حرف نمیزنیم، حیف که با هر کسی حرف میزنیم لذت میبریم، وقتی میخوایم نماز بخونیم سنگین و انها لکبیرتون، برای که ما خاشع نیستیم. ان الله لذو فضل على الناس ولكن اکثر الناس لا یشکرون. خب خدای طور به حق محمد و آل محمد ما رو از غافلین قرار نده، ما رو از شاکرین قرار بده. اگر کسی اهل شکر باشه شیطان حرفش نمیشه، چون شیطان به خدا گفت خدای همه مردم رو گمراه میکنم، بعد میخواست بگه مردم هم گول منو میخورن، میگفت که اکثرشون هم شاکر نیستن. یعنی چه؟ یعنی اگر شکر بکنن من حرفشون نمیشم، همین که از تو غافل میشن، نعمت تو غافل میشن، مستبارش میشن. خب آیه 61 سوره غافر تمام. و السلام علیکم و رحمت الله.